زردوشت اوریومیر یا عبدالقادر طلبکوف، ژورنالیست و کتابدار بحث برانگیز تاجیک، روز 6 مارس سال 2023 اعلام کرد که شهرداری دوشنبه امروز رسما به عریضه رفتنش از مقام مدیر کتابخانه شهری به نام عبدالقاسم لاهوتی امضا گذاشته است. او اخیرا نامش را از عبدالقادر طلبکوف رسما به زردوشت اوریومیر عوض کرد و اعلام کرد که میخواهد جمعیت پیروان زردوشتی را در تاجیکستان برقرار کند. روز 6 مارس در صفحه‌اش در فیسبوک نوشت که رفتن او از مقام مدیر کتابخانه لاهوتی ربطی به عوض کردن دینش ندارد، بلکه او خیلی بر وقت به شهرداری دوشنبه مراجعت کرده بود تا او را از این وظیفه بگیرند. معلوم نیست که آیا به جای زردوشت اوریومیر که به رهبری کتابخانه شهری تعیین شده است در سامانه شهرداری دوشنبه در این باره تا حال یگان اطلاع رسمی نیست در این باره که آیا به زردوشت اوریومیر نیز یگان مقام دیگر پیشنهاد شده است یا نه معلومات در دست نیست. خود او گفته است که این شب روز مشغول دعوت است برای در وزارت عدلیه ثبت نام کردن جمعیت زردوشتی های تاجیکستان است. زردوشت اوریومیر یا عبدالقادر طلبکوف 49 سال داشته، زاده نویه فرخار و ختم کرده رشته ژورنالیستیک دانشگاه دولتی تاجیکستان است. او سالهای زیاد در ساحه رادیو و تلویزیون تاجیکستان کار کرده، چندین سال مدیر رادیو تاجیکستان و مدیر تلویزیون پایتخت بود. 7 سال آخر او در مقام مدیر کتابخانه شهری به نام لاهوتی کار میکرد. عبدالقادر طلبکوف در شبکه‌های اجتماعی در مسائل داغ تاجیکستان اظهار نظر میکرد، ولی نظرهایش درباره مسائل دینی به واکنش تند پیروان دین اسلام روبرو شد. اختلاف نظر بین او و دینداران بعد شدت گرفت که ماه ینور سال 2023 عبدالقادر طلبکوف در پی درگذشت آدینه شاهی، یکی از آخرین پیروان دین زردشتی از نوعه شمس‌الدین شاهین یا سابق شوراباد، به سر قبر او رفته آنجا اعلام کرد که به دین زردشت میگذرد و جمعیت زردشتی های تاجیکستان را برقرار میکند. او همچنین خبر داد که به اداره زاکس یتی از عبدالقادر طلبکوف به زردوشت اوریومیر عوض کردن نام مناسبش مراجعت کرده است و باید به زودی اسنادش را با این نام مناسب نو به دستش بدهند.